ای کبوتر نزد زاغان گشته ای، بال و پر یا نام خود بفروخته ای. خاصی تو بود هر طعامهای نظیف، لک چو زاغان میتان را خورده ای. آن صدای خویش آهنگت کجاست، غرغری زاغان به خود آمیخته ای. عرف و آیین کبوتر زادگان تو عوض بر لون زاغان کرده ای. عیب گذاشتن بر زمانه این خطاست، خود چرا آخر غلط بنموده ای. حسن دین از آیین و فرهنگ خویش، خود مبادا لغزیده داغ گشته ای.